خداوند تبارک و تعالی در قرآن کریم می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و انک لعلی خلق عظیم. درباره هیچ کتابی از کتاباش چنین تعبیری و هیچ شخصی از افراد بشر چنین تعبیری نداشته خداوند. و انک لعلی خلق عظیم، کاملترین نعمت نصیب ما شده، کاملترین علم، کاملترین کتاب، کاملترین معلم. اما تا چه اندازه ما از این کمالات بهره بردیم برمیگرده به خود ما و شما. تا چه اندازه شامل رحمت خدا شدیم و خود را آموزش دادیم و پرورش دادیم و متعلقین و وابستگان به خود را از این آموزش ربانی و پرورش و تربیت بهره مند ساختیم، این برمیگردد به خود ما و شما. تا چه اندازه ما و شما خواهان توفیقات الهی شدیم، این برمیگرده به خود ما و شما. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. خداوند هیچ موقع اقدام به تغییر حالتی از احوال شما را نمی کند مگر اینکه خودتون خواهان تغییر و تبدیل به احسن باشید. اگر خداوند در ما نیت تبدیل شدن را و تلاش و حرکت تبدیل شدن را مشاهده کند، خداوند ما را نصرت و یاری می کند. همونطوری که عرب جاهلی که در گمراهی آشکار به سر می برد، چطوری وقتی انگیزه های خوب شدن در اونها ایجاد شد و خواهان پیدا کردن راه نجات شدن و برای رسیدن به اون راه تلاش کردن و هجرت کردن، چطوری خداوند در عمر کوتاه اونها برکت قرار داد و در فاصله 23 سال به کجا رسیدند؟ برسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند، بنگر تا چه حد است مقام آدمیت. فکر نکنید ما مدت زمان طولانی 1000 ساله لازم داریم تا تربیت بشویم. تربیت در 1 ثانیه هست. توجه قلب ما و شما به سوی خدا، این یعنی تربیت. پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه می‌فرمایند ابوبکر بوی سبقت را نربودند مگر با چیزی که در ژرفا و صمیم قلب او جا گرفت و اون نور هدایت و ایمان بود. اون چیزی که در دلش جا گرفت. مهم خواستن هست که دل ما هوای خدا و راه خدا بکنه. راههای میانبر هست. با جهل و بدعت و ریا و خودنمایی اگه 100 سالم عبادت بکنی به جایی نخواهید رسید. پس کافیه که این دل آگاهانه هوای خدا بکند. تحولات بعدیش رو ببین. به این دل اجازه ندیم حب غیر از خدا و حب غیر از کسانی که حب خدا را دارند و حب عملی که حب خدا و رسول خدا در اون هست جا بده و دل را چرکین کند که اگر خدا بخواهد بر اون دل نگاه کند نتواند نگاه کند. آینه زمانی انعکاس می‌دهد که آینه پاک باشد. خداوند امشب، اونم در شب جمعه، نمازگزاران این مسجد را با کمی گرما آزمایش کرد. با کمی گرما. یکی از این کانتورها ظاهراً سوخته. بعد از نماز مغرب سوخته، میسوزد، برقه. ولی ایمان ما که
با این اتصالی نمی سوزد. با اتصال دوتا سیم که نماز نمی سوزد، روزه نمی سوزد، ایمان نمی سوزد، تقوا نمی سوزد. اتصالی برقه. نهایتش یک کولر بسوزد. تو این آزمایش شاید خیلی ها حتی تو صف نماز هم دچار وسواس شده بودن، حالا برم نرم، بمونم تا آخر، این برق درست میشه نمیشه، کولر راه اندازی میشه نمیشه، حالا چی شد؟ مسجد فلانجا رو ول کردم امشب، هوای خنک، آمدم اینجا اینطوری شد. ولی الحمدلله استقامت هم کردن، هم برادرها هم خواهرام. استقامت و پایداریه که نتیجه میدهد. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. نتیجه چی میشه؟ تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ما تا چند سال دیگه تو رمضان واقعی قرار میگیریم. رمضان به معنای کلمه رمضان. معانی رمضان تو زمستان و سرما تحقق پیدا نمیکنه. معنی لغوی و اصطلاحی همیشه مرتبط به همن. معانی اصطلاحی شرعی همیشه ارتباط قوی با معنی لغوی دارد. همه اصطلاحات شرعی بر لغت، همون معنی لغتش میبینیم که با اون اصطلاح شرعیش و اون تعریف شرعیش هماهنگی کامل دارن، وگرنه جواب نمیده. اگر مسلمان ها رمضان رو تو هوای خنک عادت بکنن، باید معنی لغوی رو از رمضان حذفش بکنیم. در لغتنامه ها آمده که رمضان از رمضا گرفته شده و رمضا شدت سوزش یا تابش اشعه خورشید بر ریگهای بیابان که فسیل شتر، فسیل یعنی بچه شتر که پاش نازکه، کف پاش نازکه، اگر بذاره رو ریگ بیابان بسوزد. چون ماه رمضان یعنی شیمی درمانی شدن. یعنی آقای دکتر نشسته اینجا، دکتر ناظمی، خدا حفظشون بکنه، یکی از افتخارات ما هستن. امروزه در اروپا روزه تجویز میکنن برای بیماری‌های صعب، بیماری‌های صعب العلاج، که ریشه اون بیماری رو بسوزونن. و امروزه از برق استفاده میکنن برای سوزوندن ریشه سرطان. شیمی درمانی چیه؟ پس رمضان شدت تابش خورشید در اوجش که بچه شتر که پاش هنوز کف پاش زخیم و کلوف نشده نتونه طاقت بکنه همراه مادرش یا پدرش روی ریگ‌های بیابان. و واقعا روزه شیمی درمانی است. صوموا تصحوا. اگر دنبال تندرستی است روزه بگیرید. ریشه های قوی و ثابت معصیت و نیت های پلید و بد و تفکرات و اندیشه های نادرست که چون زالو در ما فرو رفته و وجود ما را اسیر خودش کرده، در رمضان می سوزاند. خاصیت رمضان سوختی می شود.
وقتی سوخته شد سنگینی از بین می رود، سبک میشید، آماده پرواز و عروج. احساس میکنی که زمینی نیستید، آسمانی هستید. و همین رمضان و همین قرآن دوتایی به تو قدرت میدن که به سوی پروردگار و کمالات عروج کنید. و سبحان الله، رمضان و قرآن از خداوند التماس میکنن و خواهش میکنن که ای رب، من خوردنی و آشامیدنی را در روز رمضان از او گرفتم، تابع من شد، خدایا مرا در او شفاعت بده. و قرآن میاد میگه بارالله، من خواب شیرین شب و ازش گرفتم، گفتم قیام کن در نماز، مرا تلاوت کن، خوابشو کنار گذاشت، مرا تلاوت کرد که کلام تو باشم، مرا در او شفاعت بده. روزه یک عبادتی است که سرش نزد خداست. خیلی از جوانبش گفته شده، خیلی از فلسفه هاش گفته شده، در قرآن هم گفته شده. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یکی از فلسفه های روزه تقواست، رسیدن به تقواست. ولی باز هم خداوند میگه صوم سریست بین من و عبدم. روزه سریست بین من و عبدم. سبحان الله، چه سریه! الله هم بین خودش و بندگانش اسرار دارد. یا ایها الذین آمنوا، این خطاب بهش میگن خطاب ویژه، خطاب دوست جانانی، دوستی که از اون دوستی دوست داشتنی تر نیست. این خطاب ویژه در قرآن چیز حدود 64 بار صادر شده از خداوند، از دوست به دوست. بعضی جاها یا ایها الناس آمده، اما نزدیک 64 بار این خطاب ویژه یا ایها الذین آمنوا، ای بندگان مؤمن من، ای کسی که ایمان آوردید. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه اولین جوانی که با قرآن فریاد زد در جمع مشرکین بعد از رسول الله صلی الله علیه وسلم، این جوان عبدالله بن مسعود، یکی از حفاظ، یکی از فقها، یکی از قرا. برید زندگیش بخونید که واقعا تحول درش است. من لب مطلب زندگیش اینه که رسول الله صلی الله علیه وسلم با ابوبکر صدیق رضی الله عنه در اطراف مکه میچرخیدند، دیدن که یک جوانی با گلی در شعاب کوهها، دامنه کوهها داره حرکت میکنه. رفتن به طرفش، تشنه بودن، گفتن یکی از این بزهای شیری تو نمیدید تشنگی و آتشمون رو برطرف بکنیم؟ به این جوان گفتن. این جوان برگشت گفت که اینی مؤتمن، من امانت دارم. هنوز مسلمان نشده بودا. اینی مؤتمن. اینا 2 نفر بودن، قدرتش هم داشتن که جوانو سر مچش بگیرن، ادبش کنن، بزه رو بگیرن. رسول الله صلی الله علیه و سلم خیلی خوشش آمد از این امانتداری این جوان. یه جمله بهش هدیه داد در قالب دعا، گفت انک غلام معلم، تو جوان آگاهی هستید، تو جوان آگاهی هستید، آموزش دیده هستید، ملهمید. اولین کسی که با قرآن فریاد زد و رسول الله صلی الله علیه و سلم بهش گفت که مواظب باش خونینت میکنن، ولی این خونگرمی جوانی وقتی که با ایمان آمیخته میشه دیگه هراسی نداره. ما کنار دریا هستیم، باور کنید جوانای ما سیلی میخورن به خاطر یه تاق پارچه.
سیبی میخورن، فوش میخورن، نیروی انتظامی، بگیر بزن، تیر میخورن. خاطر دین خدا اون گفت اینی مؤتمن. چقدر خوشش آمد، من امانت دارم. خودتون میدونید میخوای به زور بگیرید. انک غلام معلمون. به برکت همین دعا عبدالله ابن مسعود یک از فقهای صحابه شد و یک از حفاظ شد و یک از مفسرین شد. صاحب مذهب کاملتر بگم، روزی رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت پیش عبدالله ابن مسعود، گفت که تو بشنو گوش بده تا من قرائت بکنم، قرآن رو پیش تلاوت کنم. عبدالله ابن مسعود جا خورد، گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، میخوای من گوش بدم؟ قرآن بر تو نازل شده. گریه کرد. لیاقت کاری نداره به پول. بلالشو ببین، عایشه شو ببین رضی الله عنهم اجمعین. وقتی که مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم کامل شد در مدینه و کلمات اذان و خواب دیدن صحابه، این طرف نگاه کردن. یک دفعه رسول الله به بلال گفت بلال تو برو اذان بگو، اولین اذان در اسلام، تو برو. نگاه طرف، من یا رسول الله؟ بله تو ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نگاه به رنگش نکرد، نگاه به جیبش نکرد، نگاه به نسبش نکرد. بله تو برو. تو صدات قوی تره، تو قدت بلندتره، صوت قوی داری، تو احد میزدی روز سنگ ها. یک زمانی تو یک 7/8 اسلام بودی، یک 10 اسلام بودی. همین عبدالله ابن مسعود یه روز 1/7 اسلام بود. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میفرمایند وقتی که خداوند در قرآن کریم میگه یا ایها الذین آمنو، با این خطاب با تمام وجودت گوش بده. یا خیری است که تو رو راهنمایی میکنه خداوند، یا شری است که تو رو بر حذر میداره. این خطاب ویژه است. ای کسانی که منو با جان و دل پذیرفتید، الله میگه ای بندگان ویژه و مقرب من. مؤمنین بندگان خاص خدا هستند.